تخت جمشید، پایتخت باستانی امپراتوری ایران، نماد فرهنگ و تمدن ایران و مظهر شکوه و عظمتی که ساکنان ایران زمین به اون افتخار می‌کنند. منم شاه شاهان. پاسارگاد، آرامگاه کوروش کبیر، بنیانگذار اولین امپراتوری ایران و فرمانروایی که در دوران زمامداری پادشاهی ایران رو به یکی از استثنایی ترین امپراتوری های تاریخ تبدیل کرد. 50 سال قبل یکی از بزرگترین جشن‌های تاریخ در این دو مکان برگزار شد. مراسمی که با هدف احیای هویت ملی ایرانیان سازماندهی شد، ده‌ها پادشاه، رئیس جمهور، نخست وزیر و نمایندگان کشورهای جهان رو برای ادای احترام به تاریخ کهن ایران به شیراز کشوند. اعلیحضرت همایون وارد محوطه تخت جمشید شد. این جشن‌ها که با نام رسمی 2500مین سال بنیانگذاری شاهنشاهی ایران به مدت 5 روز ادامه داشت، یکی از باشکوه‌ترین مراسمی بود که برای معرفی فرهنگ و تمدن ایران برگزار می‌شد. ضیافت رسمی شام در پیشگاه اعلیحضرت. در واقع شما امشب میهمان میزبانی هستید که تاریخ نام دارد. چهارشنبه 21 مهر ماه، در روز دوم جشن‌های 2500مین سالگرد بنیانگذاری شاهنشاهی ایران، همه نگاه‌ها به شیراز دوخته شده بود. شهری که برای استقبال از سران ده‌ها کشور جهان آماده بود. حضور رهبران کشورهای مختلف در جشن‌ها فرصتی برای محمد رضا شاه بود تا چشم‌انداز خودش برای آینده ایران رو با محوریت پادشاهی به رهبران جهان ارائه بده. در دوره‌ای که بسیاری از پادشاهی‌های خاورمیانه با کودتاهای نظامی سرنگون شده بودند و موجی از جمهوری‌خواهی و کمونیسم در جهان به راه افتاده بود، شاه می‌خواست از دریچه برگزاری جشن‌ها نظام پادشاهی رو به عنوان ایدئال‌ترین شکل حکومت برای کشوری با پیشینه ایران معرفی کند. تلاش شاه این بود تا با نمایش جلوه‌هایی از فرهنگ و شکوه تاریخ ایران، ثبات و ریشه دار بودن نهادی رو به جهان نشون بده که نهاد سلطنت نام داشت. آماده سازی ها برای برگزاری جشن‌ها در آستانه ورود مهمانان خارجی به شیراز همچنان ادامه داشت. صدها نفر از سربازان و افسران ارتش شاهنشاهی در محدوده تخت جمشید تمرینات برای اجرای یکی از مهمترین برنامه‌های جشن‌ها رو ادامه می‌دادند. دومین سال سلطنت شاهنشاهی ایران طبیعتاً در دنیا نادر هست.
و باز هم تکرار میکنم که این پادشاه ساسانی و سربازانی که جوابگوی عظمت این تابلو و تصویر شاهنشاه ایران باشید. این سربازان قرار بود بزرگترین رژه ارتشیان ادوار تاریخ ایران رو با لباس و ابزار جنگی دوره‌های مختلف در برابر سران کشورهای مهمان در تخت جمشید به اجرا بگذارند. طراحی لباس و ابزار این سربازان نتیجه سالها پژوهش ایرانشناسان داخلی و خارجی بود و حالا قرار بود در نمایش یکی از بزرگترین رژه‌های تاریخ به کار گرفته بشه. بسیاری از این سربازان که به شکل نقش برجسته‌های تخت جمشید در اومده بودند، از چند ماه قبل اجازه تراشیدن ریش‌های خودشون رو نداشتند. بجز سربازانی که برای رژه آماده می شدند، گروه بزرگی در گوشه دیگری از تخت جمشید تمرینات برای اجرای سرود جشن‌ها رو انجام می دادند. آهنگ این قطعه توسط حسین دهلوی و با شعری از شاهنامه و نوشته‌های ایران باستان تهیه شده بود. شاه ایران هم پیش از ورود میهمانان خارجی شخصاً برای بازدید از روند آماده سازی‌ها به تخت جمشید رفت. حضور پادشاه ایران در تخت جمشید به خبرنگاران رسانه‌های بین‌المللی امکان داد تا سوالاتشون درباره آخرین اخبار مربوط به جشن‌ها رو مطرح کنند. برای شاه هم حضور این خبرنگاران فرصتی بود تا با تأکید بر بعد ملی جشن‌ها مراسم روز قبل در پاسارگاد رو به عنوان مهمترین بخش از جشن‌های 2500 ساله معرفی کنیم. For you, which is the most important moment at the celebration? For us, the most important event was yesterday, the beginning of the festivities and paying tribute to Cyrus the Great. But that was on a national basis. From now on, it's going to be on an international basis. How do you see these celebrations enhancing Iran's image, and to what effect do you think they will improve Iran's image in the world? I think that we have already proven what we are to the world. This is
just a consecration because all the people who must know about us, they know. How would you define Iran's role in the world today? Try to achieve comprehension, understanding, collaboration, because we believe that it needs the efforts of all really to face all the difficulties and eventually dangers which face the world. As far as I can see, no one's from Saudi Arabia. Yes, yes, Prince Nawaf is here. Prince Nawaf is here. I think that they have something in their religion. They do not assist at festivities. I think this is a religious matter. Who is here from Iraq? Is there somebody here? Not of my knowledge, unless they have decided since this morning. Your Majesty, what would you finally like this ceremony to accomplish? Friendship, understanding, collaboration, cooperation between all the peoples of the world. I don't think that we could wish anything better than that. رهبران و نمایندگان کشورهای مختلف از گوشه و کنار جهان رفته رفته خودشون رو برای شرکت در جشن‌های تاریخ ایران به فرودگاه شیراز رسوندند. فرودگاه شیراز 2 روز پرهیجان را در استقبال از پادشاهان، رؤسای جمهور و فرستادگان ملت‌های جهان می‌گذراند. میهمانان ملت ایران به قصد تخت جمشید اقامتگاه ویژه خود شیراز، شهر شعر و اندیشه نیک را پشت سر می‌گذارند. میهمانان قرار بود بعد از فرودگاه شیراز به وسیله هلیکوپتر یا خودروی سواری به نقطه‌ای در اطراف تخت جمشید انتقال داده بشن تا در مراسم خوشامدگویی رسمی شرکت کنند. شنوندگان و تماشاگران عزیز رادیو تلویزیون ملی ایران، اکنون از گیرنده‌های خود گزارش ما را از مرکز تخت جمشید می‌بینید و می‌شنوید. به طوری که اطلاع پیدا کرده اید، میهمانان جشن باشکوه تخت جمشید پس از ورود به فرودگاه شیراز طبق یک برنامه منظم گروهی از راه هوا و جمعی به وسیله اتومبیل به طرف تخت جمشید حرکت می‌کنند. شاهنشاه آریامر و اعلیحضرت شهبانوی ایران در تخت جمشید منتظر تشریف فرمایی میهمانان عالی‌قدرشون هستند. به طوری که همکنون به من اطلاع دادند، اعلیحضرت پادشاه بلژیک و ملکه فابیولا با هلیکوپتر از فرودگاه شیراز به طرف تخت جمشید حرکت کردند. باید به اطلاعتون برسونم که کشور بلژیک 11775 میل مربع مساحت داره. جمعیتش در حدود 10 میلیون نفره. حکومتش حکومت مشروطه سلطنتیه. بلژیک یکی از کشورهای صنعتی اروپا است. عضو پیمان اتلانتیک شمالی و همچنین عضو بازار مشترک. هلیکوپتر حامل اعلیحضرت بودوان پادشاه بلژیک و ملکه آن کشور همکنون در آسمان تخت جمشید هست و در زمان کوتاهی به زمین خواهد نشست. نکته جالبی که تاکنون
قطعاً تماشاگران تلویزیون و شنوندگان رادیو ایران به اون توجه کردن، نقش بسیار مؤثر دسته موزیک گارد شاهنشاهی در این مراسم. دسته موزیک گارد شاهنشاهی سرود ملی تمام کشورهایی که سرانشون در مراسم باشکوه تخت جمشید شرکت جستند با دقت و ظرافت خاصی نواختند و البته این موضوع نشانه بارزی از مهارت و استعداد فرد افراد دسته موزیک گارده. و باز هم تعجب خواهید کرد از اینکه به اطلاعاتون برسونم که تمام این سرودها رو افراد دسته موزیک گارد شاهنشاهی فقط در عرض 20 روز تمرین کردند. البته 20 روز مدت بسیار کوتاهی است. هنوز اعلیحضرت بودوان پادشاه بلژیک و پرنسس فابیولا به تخت جمشید نیامدند. اعلیحضرتین منتظر تشریف فرمایی مهمانان عالی قدر هستند. فیلمبرداران و عکاسان از تخت جمشید عکس‌های بسیار جالبی تهیه کردند و امروز صبح ما ناظر بودیم که بیشتر این عکاسان عکس‌هایشون رو به وسیله تلفوتو به مراکزشون فرستادن. در تخت جمشید دستگاه تلفوتو، دستگاه‌های تلکس، دستگاه‌های تلفن به تهران و به تمام مراکز مهم دنیا در ارتباط هست. فیلمبرداران و عکاسان، مخصوصاً عکاسان خارجی، میتونن از همین تخت جمشید به پایتخت‌های کشور خودشون عکس‌هایی که از این مراسم گرفتن تلفوتو بکنن. همچنین برای ارسال سریع خبر به مراکز خبری دنیا در همین تخت جمشید تدارکی دیده شده که خبرنگاران بتونن از همین جا با تلکس اخبارشون رو مخابره بکنن. در بین این خبرنگاران خارجی همه نوع خبرنگار دیده میشه: زن، مرد، پیر، جوان، با سنین مختلف، از ملیت‌های مختلف و با زبان‌های مختلف. اطلاع دادن که هلیکوپتر حامل اعلیحضرت بودوان پادشاه بلژیک در جایی که برای فرود هلیکوپتر تعیین شده به زمین نشسته. موضوع جالب دیگری که من میتونم برای تماشاگران گرامی رادیو تلویزیون ملی ایران تعریف بکنم، تعویض پرچم هاست. در روی یک میز بزرگ پرچم کلیه کشورها گذاشته شده و به مجردی که پادشاه یا رئیس جمهور یا نخست وزیر کشوری آمد، بلافاصله پرچم دست راست جایگاه مخصوص رو تعویض میکنن. الان جلو من پرچم کشور بلژیک به رنگ سفید در وسط، قرمز در پایین و سیاه در قسمت بالا. موضوع دیگری که باز مربوط به فیلمبرداران و عکاسان داخلی و خارجیه و من ناگزیرم برای شما شرح بدم این است که برای اینکه از ازدحام اینا جلوگیری بشه، برای اینا 2 جایگاه ساختن و هر دو دسته الان در جایگاه‌های خودشون آماده گرفتن عکس هستن. الان اتومبیل حامل اعلیحضرت بودوان پادشاه بلژیک و پرنسس فابیولا درست در جایی که تعیین شده بود قرار گرفت. شاهنشاه به جلو اتومبیل تشریف فرما شدن، پادشاه بلژیک از اتومبیل پیاده شدن، دست شاهنشاه رو با گرمی و صمیمیت فشردن، با شهبانو دست دادن. شاهنشاه دست ملکه فابیولا رو بوسیدن. ملکه فابیولا با شهبانو دست دادن. شهبانو خانم قطبی، تیمسار شفقت، آقای معینیان، تیمسار هاشمی نژاد، آقای کریم پاشا بهادری رو به ملکه بلژیک معرفی کردن. آخرین نفر آقای غلامعلی سیف ناصری، آجودان کشوری شاهنشاه بودند که به ملکه فابیولا معرفی شدند. اکنون شاهنشاه و اعلیحضرت بودوان پادشاه بلژیک
در روی سکوی مخصوص هستند. دسته گارد آماده ادای احترام است. افسر گارد احترام سرگرد پیاده ستاد کریم شمس فرمانده گارد احترام مفتخراً از حضور اعلی حضرت پادشاه بلژیک استدعا دارد. گارد احترام و پرچم‌های نیروهای مسلح شاهنشاهی ایران و گارد شاهنشاهی را بازدید فرمایند. افسر گارد احترام از شاهنشاه ایران و اعلی حضرت پادشاه بلژیک درخواست کرد که از گارد احترامی سان ببینند. در همین موقعی که شاهنشاه و اعلی حضرت پادشاه بلژیک از گارد احترامی سان می‌بینند، اولیا حضرت شهبانوی ایران و پرنسس فابیولا در وسط میدان ایستادند. لباس شهبانوی ایران دو پیسی است، بسیار زیبا، خوش فرم، خوش دوخت، به رنگ سبز مغز پسته‌ای. در کنار ایشان پرنسس فابیولا، اگر من بتونم درست ببینم، بله ایشون هم دو پیسی پوشیدن. کلاه سیاهی بر سر دارن و به طوری که اطلاع دارید اولیا حضرت شهبانوی ایران معمولا لباسشون رو از پارچه های ایرانی انتخاب میکنن و لباسشون به دست خیاط های ایرانی دوخته میشه. شاهنشاه و اعلی حضرت پادشاه بلژیک هنوز از گارد احترام سان میبینن. شهبانوی ایران پرنسس فابیولا رو به طرف اتومبیل راهنمایی فرمودند. اعلی حضرت پادشاه بلژیک همکنون در انتهای صف گارد احترام هستند. شاهنشاه با دست مهمانشون رو راهنمایی می‌فرمایند که به اتومبیل مخصوص سوار بشن. در این 2-3 روز شهر تاریخی شیراز در اعداد مهمترین شهرهای دنیا درآمده است. از روبروی ما، یعنی در این جهتی که من ایستادم، خرابه های تخت جمشید با ابهت و عظمت نظراندازی است. دور تا دور این محوطه به طوری که من میبینم علاوه بر پرچم های ایران، پرچم کلیه کشورهایی که سرانشون در این مراسم شرکت کردند برافراشته شده و منظره بسیار جالبی است از تضاد رنگ ها.
در ضمن گزارش‌های متعدد ما اون چیزی که در اینجا انجام میشه کراراً برای بینندگان و شنوندگان محترم توضیح دادیم. تقریباً تمام مراسم شبیه به هم دیگه هست و چیزی اضافه به اون نمیشه. در همین لحظه اتومبیل حامل حضرت جودت سونای رئیس جمهوری ترکیه وارد تخت جمشید شد. حضرت جودت سونای رئیس جمهوری ترکیه از اتومبیل پیاده شدند و شاهنشاه آریامهر با ایشان دست دادند. همچنین اولیا حضرت شهبانو فرح پهلوی. حضرت جودت سونای رئیس جمهوری ترکیه محوطه میدان تخت جمشید رو ترک کرد. شنوندگان و تماشاگران عزیز، ما اکنون جریان تشریف فرمایی حضرت ژنرال یحیی خان رئیس جمهوری پاکستان را گزارش می‌کنیم. اینطور که من میبینم همکنون اتومبیل حامل اعلیحضرت مهاندرا بیربیکرام و ملکه نپال وارد محوطه تخت جمشید شدند. و در همین لحظه میهمان عالیقدر شاهنشاه آریامهر اعلیحضرت قابوس ابن سعید ابن تیمور به محوطه تخت جمشید تشریف فرما شدند. اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر به سوی میهمان عالیقدر خویش پیش می‌روند. اعلیحضرت همایونی با اعلیحضرت قابوس ابن سعید ابن تیمور دست دادند و تشریف فرمایی ایشان را خوش آمد گفتند. اعلیحضرت همایونی امرای کشوری و لشکری را به حضور اعلیحضرت قابوس ابن سعید ابن تیمور معرفی می‌فرمایند. افسر گارد احترام مراسم احترامات نظامی رو به جا میاره مفتخراً از حضور حضرت و از حاکم امیر بحرین استدعا دارد. درخواست میکنه که و پرچم‌های نیروهای از مسلح گارد شاهنشاهی احترام ایران و گارد و شاهنشاهی را پرچم‌های بازدید فرمایند. سگانه نیروی شاهنشاهی بازدید بکن. حضرت امیر بحرین با دست سلام نظامی میدن و الان جلوی دسته موزیک هستن. مجددا امیر بحرین سلام نظامی دادن. اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و حضرت هوبرت ماگا رئیس جمهوری داهمی همکنون مشغول ساندیدن از گارد احترام هستند. اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و حضرت مختار اولدادا هنوز مشغول ساندیدن هستند. سان در همین جا پایان یافت. شاهنشاه حضرت امیر کویت رو به طرف اتومبیل راهنمایی می‌فرمایند. تقریباً قسمت اعظم میهمانان رسیدن، با وجودی که بعد از ظهر معهازا هوای بعد از ظهر از هوای صبح تخت جمشید خنک‌تر به نظر میرسه. بعضی از سران کشورها در مدت کوتاهی که در تخت جمشید توقف داشتن فرصت محترمی براشون بود
که از تخت جمشید دیدن بکنن و با تمدن کهن این مملکت آشنایی بیشتری پیدا بکنن. همکنون در گوشه میدان اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و علیاحضرت شهبانو فرح پهلوی تشریف دارند و به انتظار میهمانان عالیقدر خویش حضرت سلیمان فرنجیه رئیس جمهوری لبنان و بانو فرنجیه هستند. سابقه روابط مدنی و فرهنگی بین ایران و سرزمین فنیقیه که لبنان کنونی وارث آن هست به 25 قرن میرسد. در زمان شاهنشاهی هخامنشی سرزمین لبنان قسمتی از قلمرو این امپراتوری بوده و در کتیبه‌های داریوش ذکر شده که چوب‌های کاخ شوش را از جنگل سدر لبنان به شوش آوردند. سقف‌های کاخ تخت جمشید نیز به طوری که تاریخ می‌گوید از چوب‌های درختان سدر در لبنان بوده است. مهمترین رابطه دو کشور در دوره جدید سفر اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر به لبنان در سال 1957 و سفر رئیس جمهور آن کشور به ایران بود. مهمترین کار فرهنگی مربوط به ایران که در لبنان در حال حاضر انجام می شود چاپ دائره المعارف فرهنگ شیعه به نام اعیان الشیعه است. اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر اخیراً 35,000 لیره لبنانی برای کمک به چاپ این مجموعه اعطا فرمودند. در همین لحظه اتومبیل حامل حضرت سلیمان فرنجیه رئیس جمهوری لبنان و بانو وارد تخت جمشید شد. اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و علیاحضرت فرح پهلوی شهبانوی ایران به سوی اتومبیل حرکت می‌فرمایند. اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر با حضرت سلیمان فرنجیه رئیس جمهوری لبنان دست می‌دهند و به ایشان خوش آمد می‌گویند. همچنین اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر با بانو فرنجیه دست می‌دهند. علیاحضرت شهبانوی ایران نیز با حضرت سلیمان فرنجیه و بانو دست می‌دهند. اکنون اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر میهمان عالیقدر خویش را به طرف اتومبیل مخصوص هدایت می‌فرمایند. علیاحضرت فرح پهلوی شهبانوی ایران نیز بانو فرنجیه را به سوی اتومبیل دیگری هدایت می‌فرمایند. همکنون اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و حضرت سلیمان فرنجیه رئیس جمهوری لبنان در یک اتومبیل و علیاحضرت فرح پهلوی شهبانوی ایران و بانو فرنجیه در اتومبیل دیگری قرار گرفتند و اتومبیل‌ها به سوی چادر مخصوص به راه افتاد. پادشاهان و رهبران کشورها یکی بعد از دیگری از برابر گارد احترام ارتش ایران عبور می‌کردند و بعد به همراه شاه به محل اقامتشون منتقل می‌شدند. در کنار تخت جمشید و در محوطه‌ای به مساحت 64 هکتار شهری متشکل از 50 چادر 5 پر بزرگ که هر ضلع اون یک قاره از کره زمین رو نمایندگی می‌کرد احداث شده بود. این شهر چادری با الهام از معماری ایران برای سران و نماینده‌های کشورها ساخته شد و برگزار کنندگان برای اقامت هر یک از مهمانان آپارتمان‌هایی با امکانات کامل در نظر گرفته بودند. این آپارتمان‌ها شامل یک اتاق نشیمن، 2 اتاق خواب، 2 سرویس بهداشتی و یک اتاق خدمات بودند که به شکلی خاص طراحی و کف اونها از فرش‌های ایرانی پوشیده شده بود. در همه چادرها یک نسخه از شاهنامه و کتاب اشعار خیام هم وجود داشت. برای مهمان‌هایی که یکی بعد از دیگری وارد شیراز شدند، نهار و شام غیر رسمی در نظر گرفته شده بود و از قبل پرسشنامه‌ای در اختیار اونا قرار گرفته بود تا مشخص کنند به انجام چه نوع فعالیت‌هایی در 2 روز آینده علاقه‌مند هستند.
بازدید از آرامگاه کوروش و تخت جمشید از گزینه‌های مهمانان بودند. ورود مقامات عالی رتبه کشورها به تخت جمشید برای 2 روز ادامه پیدا کرد و شاه برای اجرای تشریفات استقبال رسمی از مهمانان شخصاً در محدوده اطراف شهر چادری حاضر شد. تماشایان عزیز تلویزیون ملی ایران و شنوندگان محترم رادیو، من مجدداً گزارش‌های خودم رو از تخت جمشید خدمت شما پخش می‌کنم. همکنون اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و علیاحضرت فرح پهلوی شهبانوی ایران در میدان تخت جمشید تشریف دارند. البته وقفه ای پیش آمد در تشریف فرمایی سران کشورها. در این لحظه ماشین حامل میهمان عالیقدر اعلیحضرتین اعلیحضرت فردریک نهم پادشاه دانمارک و ملکه دانمارک وارد تخت جمشید شد. اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر با اعلیحضرت فردریک نهم دست می‌دهند. همچنین علیاحضرت شهبانو فرح پهلوی. دانمارک کشوری پادشاهی است و مساحتش 16629 مایل مربع است. جمعیت آن در حدود 5 میلیون نفر است و پایتخت آن کوپنهاگ می باشد. فرمانده گارد احترام از پیشگاه اعلیحضرت فردریک نهم پادشاه دانمارک تقاضا کردند که گارد احترام را سان بگیرند. همکنون اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و اعلیحضرت فردریک نهم به سوی گارد احترام تشریف میبرند. در طرف دیگر میدان علیاحضرت فرح پهلوی شهبانوی ایران و همچنین همسر اعلیحضرت فردریک نهم تشریف دارند و مشغول گفتگو هستند. اعلیحضرت فردریک نهم در سال 1899 متولد شدند. پایتخت دانمارک که شهر کوپنهاگ است 873,000 نفر جمعیت دارد. زبان رسمی زبان دانمارکی است. اعلیحضرت فردریک نهم در سال 1947 به پادشاهی رسیدند. اطلاع دارید که در عهد باستان دانمارک موطن وایکینگ ها بوده است. علیاحضرت اینگرید ملکه دانمارک در سوئد به دنیا آمدند و دارای 3 دختر می باشند که پرنسس مارگرت ولیعهد دانمارک هستند و پرنسس بندیکت و همچنین والاحضرت آماری که ملکه یونان هستند. همکنون اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و همچنین اعلیحضرت فردریک نهم پادشاه دانمارک از گارد احترام سان می‌بینند. مراسم سان پایان یافت. اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر میهمان عالیقدر خویش را به سوی اتومبیل مخصوص راهنمایی می‌فرمایند. حضرت مارشال تیتو در حقیقت بنیانگذار جمهوری آزاد یوگسلاوی هستند. در دوره جنگ دوم جهانی کشور یوگسلاوی به اشغال آلمان نازی درآمد و در سال 1944 پس از جنگ‌های خونین با اشغالگران یوگسلاوی به رهبری مارشال تیتو استقلال خود را بازیافت. از سال 1945 جمهوری مردم یوگسلاوی به رهبری مارشال تیتو به وجود آمد. شاهنشاه آریامهر و حضرت مارشال تیتو بر روی سکوی مخصوص قرار گرفتند. سرگرد پیاده ستاد کریم شمس فرمانده گارد احترام مفتخراً از حضور حضرت ریاست جمهور یوگسلاوی استدعا دارد. گارد احترام و پرچم‌های نیروهای مسلح شاهنشاهی ایران و گارد شاهنشاهی را بازدید فرمایند. حضرت رئیس جمهوری یوگسلاوی مارشال تیتو و شاهنشاه آریامهر از گارد احترام و پرچم‌های نیروهای شاهنشاهی سان می‌بینند.
حضرت جوزپ بروز تیتو رئیس جمهوری یوگسلاوی در سال 1892 به دنیا آمدند. از سال 1945 پس از پایان جنگ جهانی دوم به ریاست جمهوری و در سال 1963 توسط مجمع فدرال یوگسلاوی برای تمام عمر به مقام ریاست جمهوری یوگسلاوی منصوب شدند. بلگراد پایتخت کشور یوگسلاوی در حدود 700,000 نفر جمعیت دارد. مساحت این کشور 98,766 مایل مربع است و جمعیت آن در حدود 20,600,000 نفر. زبان رسمی کشور یوگسلاوی سربو-کروات، اسلوونی و مقدونی است، یعنی به این زبانها مردم سخن میگویند. کشور یوگسلاوی از 6 جمهوری داخلی تشکیل شد. قانون اساسی یوگسلاوی در سال 1946 تدوین یافت. کشور یوگسلاوی یکی از مراکز ایران شناسی است و حضرت مارشال تیتو، این شخصیت برجسته معاصر، با شاهنشاه آریامهر روابط دوستانه و بسیار نزدیکی دارند و در سالهای اخیر روابط دو کشور ایران و یوگسلاوی بسیار توسعه یافته است. ما در انتظار ورود شخصیت‌های دیگری هستیم و مراسم اون رو خواهید دید و درباره آن با شما صحبت خواهیم کرد. میهمانی که در این لحظه، یعنی تا چند لحظه دیگر وارد تخت جمشید خواهد شد، حضرت امپراتور اتیوپی، حضرت هایله سلاسی هستند. همکنون اتومبیل حامل حضرت اولاف پنجم پادشاه نروژ و همراهانشون به محوطه تخت جمشید وارد شد. اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر از پادشاه نروژ استقبال می‌فرمایند. در این لحظه اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر میهمان عالیقدر خویش را به سوی جایگاه مخصوص راهنمایی می‌فرمایند و همکنون اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و اعلیحضرت اولاف پنجم پادشاه نروژ در روی سکوی مخصوص قرار گرفتند. ما تا چند لحظه دیگر درباره آخرین میهمان عالیقدر شاهنشاه و شهبانوی ایران با شما صحبت خواهیم کرد و در این لحظه که من با شما صحبت می کنم اعلیحضرت کنستانتین دوم پادشاه یونان و ملکه آن کشور از اتومبیل پیاده شدند. شاهنشاه آریامهر و اعلیحضرت شهبانوی ایران به استقبال اعلیحضرت پادشاه یونان شتافتند. اعلیحضرت کنستانتین دوم در سال 1942 به دنیا آمدند و در سال 1964 وارث پادشاهی یونان شدند. از سال 1967 تا کنون اعلیحضرت پادشاه یونان غالباً در روم به سر میبرند. اعلیحضرت کنستانتین دوم پادشاه جوان یونان و شاهنشاه آریامهر بر روی سکوی مخصوص قرار گرفتند تا شاهد ادای احترامات نظامی باشند.
سرود ملی دو کشور نواخته شد. سرگرد پیاده ستاد کریم شمس فرمانده گارد احترام مفتخراً از حضور اعلی حضرت پادشاه یونان استدعا دارد. گارد احترام و پرچم‌های نیروهای مسلح شاهنشاهی ایران و گارد شاهنشاهی را بازدید فرمایم. اعلیحضرت کنستانتین دوم پادشاه یونان همراه با شاهنشاه آریامهر از گارد احترام سان می‌بینند. روابط دو کشور ایران و یونان به آثار بسیار قدیم باز می‌گردد. زمانی که بسیاری از تمدن‌ها و کشورهای جهان به وجود نیامده بودند. مساحت یونان 50,944 مایل مربع و جمعیت آن 8,900,000 نفر است بر طبق آخرین سرشماری‌ها. مذهب مردم یونان مسیحی ارتدوکس است. 94% جمعیت یونان از نژاد یونانی هستند، 4% ترک و بقیه از نژادهای مختلف. آتن پایتخت باستانی یونان و یکی از مراکز کهن تمدن و فرهنگ و فلسفه و هنر جهان 628,000 نفر جمعیت دارد. اعلیحضرت شهبانوی ایران و اعلیحضرت آن-ماری ملکه یونان که دختر اعلیحضرت پادشاه دانمارک هستند، در حالی که شاهنشاه آریامهر و اعلیحضرت کنستانتین دوم از گارد احترام سان می‌بینند به طرف اتومبیل‌ها در حرکت هستند. مراسم سان پایان یافت. آخرین میهمانان امشب کشور ما و شاهنشاه و شهبانوی ما عازم استراحتگاه خود هستند. بدین ترتیب یک روز بزرگ و کم نظیر دیگری رو در روزهای برگزاری جشن شاهنشاهی پشت سر گذاشتیم. برای میهمانان ارجمند کشورمان و شاهنشاه و شهبانویمان شب خوش و ایام خوشی را در تخت جمشید آرزو می‌کنیم و امیدواریم که فردا باز هم گزارش‌های جالبی رو برای شما حکایت کنیم و به نظر شما برسانیم. با شما هم خداحافظی می‌کنیم. شب بخیر. با حضور رهبران و نمایندگان 69 کشور جهان، تخت جمشید که روزگار نماد قدرت امپراتوری ایران به شمار می رفت، دوباره به یکی از مهمترین مراکز سیاسی جهان تبدیل شده بود. حالا همه در انتظار آغاز نمایش بزرگترین و با شکوه‌ترین جشن تاریخ ایران بودند. جشنی که در 2 روز آینده همه نگاه‌ها در جهان رو متوجه رویدادهایی در پایتخت تاریخی ایران می‌کرد.